من تماس گرفت. با خود؟ بله. تماس گرفت و سلام. خوبی؟ گاز آوردم میره پرشما چسبیدی؟ دست درنه سرباز پیش من میگه نامه بود باز اومده مشاوره برای دادا و بیرو بگیره باز میگه باید بیرو میدنم ندار بیان It's just foi para tudo. صدا
kabul edemezsin. Bunu biraz Tamam, kapatalım. var yok. Fena olmaz. Evet. Sakin aynen. Yok zaten anlattım. Müşteri öyle ki.
شاهد یا آقای مردان شاهد ما پلان می‌کنیم بلای صدای ما رو در این نامه که می‌کنیم که برای دادا تصمیم می‌گیریم رام با من نام دادا رفتی؟ ها نروسیشه که تا 13 نتیجه اصلی خلاف این اعلام است. 13 تا 13 الان برای سیمال سکرین خبر طبعا شهر دو می‌خواستم دیوار بسیار اون چی اتاق جسمی رابط الخير زوی راسکو تمام را اول باشی دیگه اونم توجیه واسه بشی کوتر شده مکانی می‌سازی
Yaraya bak akıtış. Bırak onu da. يلا Ya şurayı سلام هذه أول سنة لا شايف السداس يلا سلامتی انگار منم درست شد نه؟ it's no locality. خوبه دیگه زمستان بعد خانم سن پول برای چیکار کردید؟ برای مشاوره رفتیم هم رفتیم شاوری و نامه دام سه دادگاه بین دادگاه هم یه وقتی مونده تا برای داستر بوده درست و میگن نو بیسته هستی میرون از ته نیایی چند سال است مشاوره رفتیم؟ دسته بار رفتیم خب برای یه بار اومد و دیم اومد تا قرار دیم پشیمون رو بودم ولی اینتجا خود نسیتونه خب امام معلش ندیم از اون مرا زنگ زیر دواره خب زنگ زیر مطابقه و شهین و لباس چه دوی تو صحبت که اگه صحبت که بودیست شکایت رو بردی برنامه تو جاسه شینه و پشیمون رو بیرون دوم ای پشیمون رو در میخواد شوید به جاسه من نوردی خیلی تابت سره و تو چلیه در بونه ناموسه جلی ناموسه یکی به جاسه رو یا که مردان شاقای سر تا به جاسه ما بردی یه داخلی زلسیال اصلا هیچ گوش نمون؟ به چی؟ نه کدام؟ نه فقط زنیزه ایگو که یه بارتینان رو این مشاورش اومد و دیمون اومد هم تای ما داخل بین اومد لیش تای ما اومد اصول ما رو داخل و دیدیم ما اومد تای مرزه اومد در هرچی به ما گی ما معلت نمید دیگه صدا دوی خش هرچی دوی خوش تصمیم رو میز به دست نیست من هم در تصمیم رو تان خانم جواب بعد مشاورتون آقا بود یا خانم؟ نه خانه بود آره خانه بود و نتیجه رو چی بهتون نگفت که صحبت کردید؟ صحبت چه هم همین برنامه که سیتی گفتن سیش گرم شو یکی به اشکنار باش محکومشی که تحصیل بی تحصیل کار بی چوکی چطور رای و این که تایکایی تو به دست تو یه نامه دامو گویرس دادگاه چرا این دادگاه های سر و وقت بوده و گویرس دست رو به عملی
الان نامه رو برد دادگاه تحویل یا تحویل اینا که باید تاثیر بده. شماره و اینا رو خود ثبت کرده بودی داخل دادگاه؟ همه چه ثبت آره شده. خود ثبت کردن ثبت سنم. ابلاغیه باید برای تو بیاد برای آواز بیاید. ابلاغیه میاد رو گوشی و اینا. اگه 3 روز خوش پیام میاد گوشی چی برای بعد در مورد خونه و اینا چیکار کردید؟ یه مشکلاتی پیش اومده بود براتون؟ خونه نخده و موسی. و خونه دیگه خونه ده کامل کاملی سی. یعنی ما بکر یه خونه دارم بیا تابلمه مشان. نه همون خونه که داخل شهر نه همون داخل شهری که هیچی دکره بره اولو کره چانی دشنام کره همون یه آقای دومه که باید روی کنه. ما إذا تولي جل خما يأجي شو ما يشرب نيس أستان هم هذا بيجوده بيجو بيسا هرو هم زنی زنه و دیوارات چه بیورد تیدوی تونو جو تو شده گو ما پشیمون رو بیرو میاد هلا میاد کار دیگه اشتباهی چه رو وردیم کسی ما معلش نیم دیوارم برخواست میشه که با تو باز گذاشت که تا یه هفته فرصت به یه هفته فرصت دادم تا گاهی کوتاه نیاد تا رو انسان رفتم نه اصلا آدمی نیست که بخواد بسازه و زندگی کنه. ای آدم باید زندگی کن بود تو این چند سال زندگی میکرد شما آواره نمیکردی اینجا. اتفاقا یه چند روز پیشم با خودم تماس گرفت. با خود؟ بله تماس گرفت و در مورد این پرونده طلاق و اینا صحبت میکرد. میگفت من پشیمون شدم و خونه آدم دوست دارم و همین کارش همینه. علی دوست دارم علی پسرمه و میخوام کمکشون کنم برای زندگی بسازم و اینا. و ما یه تا شرط براش گذاشتم ولی اصلا هیچ قبول نکرد شرط رو. نه اصلا قبول نکنه. بهش گفتم بیا یه خونه چیزی داری بزن به نام علی یا به نام خانم. در اومد گفت اصلا هیچ خونه ای ندارم. خونه از خودم ندارم. یعنی دارم راست میگه یا نه. خدای ما تو گذاشتش که نه اصلا نباید گذاشت. گذاشت نه گذاشت. دوای دیگه مالی تیجت نه بو نه دوی نه نخیم. یه هر تا بخیر که خو بو مزام نیو بو چنان یا بای ما. تو خیلی هرونه بخیر. حالا دخترات هم اگه یه روز غلام هم میاد نمیذاد دختر هم میاد باش صحبت میکردم نظرت فایده نداره؟ نیای ولی با ما میگه چه آدرسونت رو بیتابی ما قولش نکنیم قولش نکنیم که آدرس اینجا بلد نیست نه بلد نیست نه بلد نیست اومد بلد نیست زنی زنی چه آدرس بینم تمام بیایم ما قولش نکنیم آدرس ندیمیش ما هیچ وقت آدرس تریم آدرس بهش ندید ولی فکر نکنم یه آدم بخواد بسازه. فکر من باز میخواد یه پلاس درتون بذاره یه چیزی ازش میگه کار نمیخواد بعد اون خونه که داخل شهر بود اصلا به نام خودش بود چیزی ازش یا خوشگه به نام خمه وقتی که کرا برو و شانی بذارش نام کرد یه چیلو میرا باید رو کنه اصلا یه آن نشناسم خونه فروختم خونه نه چی اومدی خونه مال خمه یه چی اومد خونه بس چی که راگزه یه رومای تیم را چی اومدی خونه هم جوده می‌خواست دوباره یه وای سرمبندی شما رو فرید و همین برگرده بیاد پیشتون. آدرس اینجا اصلا بهش ندید. دانشگاه 3 روز دیگه هم تاریخ دادگاه که بریم اونجا ببینیم اونجا نتیجهش چی میشه. ولی اصلا الان شما اصلا یه خورده زیاده. مثلا تو هم بچه داری دختر و پسر اینا طلاق واقعا خیلی سخته. سخت هسته هم و دادگاه و دولت و اینا هم خودتون اطلاع دارید یا نه مثلا خیلی طولش میدن طول میدن الان یه ماده ماشی ما هرمی خاطر اینکه شاید مثلا پشیمون بشید برگردید به هم طولش میدن. یه شما که چند تا بچه دارید و سنتون خورده بیشتر اجید میدن نمی خاطر جریدن میخوان این کار کنن که برگردید به هم. ولی اگه دیگه تصمیمتون واقعا ضدیه کاملا ضدیه همین مدارکی که داریم در علیهش برن ثبت کنن براش انجام بدن و به قاضی پرونده و اینا که ثابت کنیم یا آقا چه کارهایی انجام داده و چه کارهایی از دستش برمیاد دیگه خودشون طلاق راحت‌تر انجام بدن. وقتی موضوع آدم همه چیز از چرا به خدمت همین بدار همش سری ما اوه اینا همشون یا فیلم مردان شاهده هم دونه یا دور نه این بدار سری ما اوه که در کوله نمیشه و خونه چرت مادر سه زمستون چه بعد بار میومد رفتیم تو این بالا و یه غاری تا سر و مقار بی بعد سر و ارزو دست سالو بیسایی ریت ای دو چون نباست بود یه درو ها اولی بیدیم آنو باز اومد خشومه
کشومه و درون دا چیز چسی اون دو آدرس داشتی یا بیلک داری بشکرد اون مرداش اون رئیس همون خونه قلیب اصلا در نکنید. رئیس اون تاید دستور اوره بی باید از اون هم وست همون بررفتوری چه میدونستی زرانه رو همش رو میدونم همشه دلونی خب باید دونسته شروع لیستیم گفت علی همه رو برام توضیح داد. باید تاید دستور اوره بی تا انگاهی ناش به خرابی از اون هم تو چه کنه امام های تاید سن اوره بی باز از اون تا انگاهی فرنی حالی زمین همین نسبتی که الا پیش هم ندهیم این زمین ها؟ این زمینه این نسبت به خودش دیم میرده این همه بود نیست سخت سر مولا قلی بازم خدا شکر که سقف خونه رو درست کردیم. الان من یه تصمیمتون زدی ها؟ دستی من داد زدیه باش. من الان نامه اصلیش هم مدارک ثبت کنم میشه خودم بیارم پاسگاه و همه مدارک کپی کنم روی سند که تحویل قاضی بدم اونجا رو کامپیوترش ببینیشون. از روی خود سلاحی بهتر بودی انجام بده چند روز بشه اولی روز دانشگاه میبین؟ رفتیم رو چه تایسی جرام بیا آمال دیگه اومدم دانشگاه ملام پدرتون؟ با مادر صحبت کنم چه اطلاع قبل کنه اصلا همین ازشون است دانشگاه نپیار چه خواستم تش واسم سی خیلی اصرار شد سی برای حتما با مادر صحبت کنم چه اطلاع قبل کنم و گفتم نظر مادر پیشه همین خوابت زندگی که میخواد را که تون تاسی جو فهمم تعریف بگم که بیاد خونه پیدا خیلی خیلی هرزه گو نو هزینه دانشگاه هیدم بیوتی خون زندگی کن بیت کن برادر تو مادر تک حرفش گوش نشون گو اول ما زندگی توی داری اون ساختی میخوام با جو مدایی اونی خواهی تو هست یه بار دیگه مثلا دیدیش نیتشو بخوای بفهمی بگو هزینه دانشگاه کامل پرداخت کن هزینه او خونده که ازمون گرفتی اونم کامل پرداخت کن هزینه ای همه مدتی هم که آوارمون کردی اینا هم پرداخت کن تا ما برگردیم باید این اگه قبول کرد فکر نکنم قبول کنه اصلا نه خواسته الان کار انجام بده اگه واقعا پشیمون بود الان هم یه کار رو انجام میداد که برگرده پیششون ولی وقتی فقط حرف میزنه یعنی هیچ کاری نمیکنه الان من این نامه‌ش رو تنظیم میکنم دیگه اون نامه هم خود رفته دادگاه احتمالاً گفت 3 روز دیگه براتون ابلاغ میاد یه ابلاغیه براتون میاد بعد باید برید داخل سامانه ابلاغ داخل گوشی بزنید ببینیم تاریخ دادگاهتون کی میشه 3 روز دیگه که بیاد تاریخ رو بهتون میگید کی برید دادگاه من این کاراش انجام بدم الان یه درخواست بنویسم دست در نکن خانم سیمپور یه اطلاف 100% کارش هم باید انجام میدیم با این دادگاه بگیم چه اتفاقی بیفته و راضی به اون مهدی بود پسرم پسر برادر بدم داخل زندان بود فکر کنم که رفته سند گذاشته و گروهش آزاد شد آزاد بود؟ کدومی؟ سند یه سند ما زندانی بود یه سند پیشقوماش نمیدونم چی بودن یه سند گذاشتن گروهش آزاد شده و گفتن حواستون باشه یه وقتی اگه نیاد اینجا مزاحمتی یا این دو موقع بلی من خوش آزاد شده بود معلوم نیست چی سند گذاشته من باید صحبت کنم اطلاعاتی به دست بیارم این کار فلانه یا کاری کیه مشخصه که سند به نام کیه و چه کسی رفته امضا کرده و شما امضا خود مواظبت کنید کسی اومد و مزاحمت ایجاد کرد سریع با پلیس تماس بگیرید یعنی هم با اینجا نیست دست خانه حواستون رو جمع کنید گوسفندا رو دارید یا گوسفندا های دستاشو داریم ها من یه جای جلوسی کسیش ولی عیاسش دفعه نپوشید یه جای امن نگهدارشون کنید مهدی خودتون میدونید دیگه همه کارش بریاری زیر و کلاهبرداری و تایکوری و رازنی و آدم رو برید اینا دیگه همه ظلماشن بعد نمیدونم کار کی سند گذاشته میدوش نه تخمینه ما گیم لازم دون که بود آزاد یه سند گذاشتن بیروش آزاد شده نوید چند وقتی که آزاد بیده؟ تقریبا یه هفته میشه که آزاد شده یه پیجی بکن من سنه چی نانه خدا معلوم چی پابند هم داره یه پابند هم پاش بسته پابند هم داره؟ نمیتونه فرار کنه
فکر کنم این سندم خاطر مرخصی براش گذاشتن، احتمال داره دوباره برگرد داخل زنده. مثلا زاماش خیلی سنگینه اینا به طور دائم آزاد نمیشه. من خیلی کمکشه، خیلی باش تربیوی چه همون ساختمون این زیر نامه ده خیلی باش این زندون بیاره آزادش چی اون خونه زیر نامه ده یکی باش هم کوی چه قرار بود غلام ساختمون کلن برگردونه و اینا دیگه همش کلاهبرداری بوده. همش کلاهبرداری گفت عمل نچ زنی زنی ایگی چون ساختمون یا جرینا وقتون و بین تا باید زندگی کنیم و هیچ مستعمل دیگه بشی بیل نه نمیشیم خدا دست ما را دامش معیر را بسیمل فلوتون و میشون رو بودن یه قولای هم به من داده بود تماسیشی گرفته بود گفت نمیدونم هزینه پرونده هر چقدر بشه 2 برابرشو میزنم به حساب تو اینا و یه کاری کن که خانمم راضی بشه با علی و خانم صحبت کن که رضایت بدن و آدرس خونه رو من بدن که بیام اینجا. من نمیدونستم که آدرس خونه رو بدن نه بدن یعنی ما آدرس رو بشه شما بید یه چند طرف دیگه گفت میخوام هدیه برات بیارم یه نمیدونم شما رو من از کجا آورده بود از چی گرفت اصلا تذبه تو دانشگاه از زور شده ایدوره او تحویل شده از او یا شمایت نورد کن دا ایسته و چود زنیته بزنه و خیلی کار کنه همه خود بهتر پیگیری کن مری سند چی ناراجی رو مری آزاد شده من کارخش جز بیایه خیال تو راحت نیخ پیگیری شما نه ارتقابه مری خب برگرد داخل زندون به خاطر ظلم‌ها و کارهایی که با شما انجام داده من باید دوباره برم پیگیریش کنم که اصلا مرخصی هم بهش ندم تو تای ما رو زنده تو آزاد شد این با پابند آزاده و این مرخصی چند روزه هم بهش دادن مرخصیش دائمی نیست حالا این باید پیگیری کنم با پلیس مخفی هم باید درست کنم اصلا چی در استند گذاشته یه غلام هم یه مدت داخل یه کارگاه قایم شده بود داخل کارگاه؟ بله یه مدت بودی دنبالش بودیم و اینا پس دستگیرش این بابت قضیه داخل کارگاهی حالا یه اطلاعاتی هم باید از اونجا بگیریم احتمال داره از صاحب همون کارگاه بیشتر اطلاعات بگیریم دست درنک از این خود سجایی از این خود راشه بگیریم انجام بسیم اگر ما کرات و سه درسی خونه مخانیز کاری برمیاد برای آن وچ رفتون دارگاه یه کولی انداز رو برد آسر بیاد آب مثل وچ همون نیایی ما نجمونان چی بیایی دارگاه بعد یه سوال خانم مشاورتون چی بود؟ مرتضوی بود؟ نه این مرتضوی بود خب من کنم با یه صحبتی بکنم با خانم مرتضوی تماس بگیرم باش اینم نامه تو که زده دادگاه عنوان طلاق 3 زده خودتون نپرسید ازش؟ نه وش نپرسیم فکر کنم یه نامه نوشت دارم اینه ببره دادگاه اونجا دادگاه و همین سوالی پرسی من جوابش دادم همین سوالی دیگه چه بده طریقی طلاق رسولی 3 گرم همیشه از شما خدمت همین اصلی خانم گرم مستو برداشت نوشت نامه دادم که خوینه ببره دادگاه من باید اون نامه رو برم صحبت کنم با خانم ببینم نامه دادگاه توافقی زده یا من دستوار نداشتم چه نرم احتمالاً نامه رو باید غیابی بزنم نه من دستوار نداشتم نخوندم دور نامش دور بخونم دستوار داشت دور دادگاه میسج که برای تاثر رو بیه پیامی آثار گوشی تو بیه چون اگه میومد داخل دادگاه و اونجا داخل مشاوره با هم صحبت میکرد یا راضی به طلاق میشدید توافقی ثبتش میکرد ولی حالا که اصلا نیومده طلاق رو غیابی ثبت میکنن یعنی از طرف شما درخواست میره اینجا و ما باید همونطور که گفتم ثابت کنیم که آقا مثلا نمیخواد زندگی کنه و شرایط زندگی رو نداره که بتونیم طلاق رو به صورت غیابی یه طرفه بگیریم ازشون چون خواهش میکنم چون خودش رو اصلا رضایت نمیده که طلاق نه خود رضایت نیست باید به زور مدرک و قانون طلاق ازش بگیریم اصلا روزی نیست رضایت نمیده بیا باید زندگی کنم نمیده زنده باید میتونم زندگی نه اصلا فایده نداره زحمت بسیم هم باید باشیم خواهش
وظیفه‌مون انجام میدیم. حالا یه مدت هم دیگه نتونستم مزدوری بیام رو کار انجام بدم. اون داخل دفتر انجام شد. دست در نکنم. مثلا این یه مسئله دیگه هم حس چی باقیتون در مورد هزینه دربنده حقیقتش خوردم دستبارم تنگو بیره این پرنده هم خیلی هم اگه بهترین یه مقداری هزینه شو بینیم سی کارت داری و اینو باید کارش انجام بدم اگه توان مالی توی رسید باشه تا داریم اگه اداره خود شما ساعت بیش تا بزن ساعت باید با همانش کنیم؟ باید من کنیم چی مبتیل نیست دستمزد خون ملاحظه چی نسته من کاری که انجام میدم وظیفت هم زحمتی چشی اون چی رو دستمزد بسونم باشه تا باید قانونی و اداریش اداره هم پیچ خودتون میدونید مرزه رو دادگاه و کارا خیلی هزینه دارن خیلی میتونم در خدمتی بسیاری بخطت بزنید حالا بی زحمت یه امضای دیگه بزنید رو که یه صده نسی به باشکنو ساده هم باید بریم مشکلی نداره اصلا یه خط پنجشه بچشید امضای امضا کافیه با خط شما باشه یه پرونده میره برای دادگاه و کارایی دارشه سری در نکنش زوم خیلی ممنون یه با اجازهتون رو رفت زحمت کنم و دیگه خودتون هم خدا دونید چه کنید موقع دادگاه خود مشخصی بود فقط یه ابلاغیه که مثل گوشیتون برین داخل یه کافی شاپ یا بفرستین استیکام تا بازش کنیم ببینم تاریخ دادگاه کی باشه به اطلاع بدیم دست در نکنید اما خواسته دارم خب نوراتی بیام دست در نکنید خیلی ممنون باشه زحمت چشید خیلی شد برناری؟ خدا خدا